برگر خودمون رو باز میکنیم و سرچ میکنیم ویژوال استودیو کد. روی گزینه دانلود میزنیم و نسبت به اون سیستم عاملی که داریم رو گزینه مناسب کلیک میکنیم و منتظر میشیم تا دانلود تمام شه. وقتی که دانلود تمام شد، به جای که فایلمون دانلود شده میریم و فایل رو به صورت ادمینستریتور باز میکنیم. شرایط رو قبول میکنیم و رو گزینه نکست میزنیم. جایی که میخوایم برنامه نصب شه رو انتخاب میکنیم. من میخوام روی دسکتاپ نصب شه و خودش فولدر میسازه، دیگه نیاز نیست که فولدرم درست کنیم. نکست رو میزنیم. این تیک هم برای اینکه یه آیکون روی دسکتاپ اون برامون بسازه میزنیم و روی نصب کلیک میکنیم. وقتی تمام شد روی گزینه فینیش میزنیم و ویژوال استودیوتون دانلود شد.